لافانتین یک شعر داره، ابوالقاسم لاهوتی همون را به فارسی گردونده است، بسیار به مورد است. من امیر هفته گذشته در مسجد دملا احکام الدین خوندم، چند تلفن شد که دملا التماس امر یا بردیا تکرار کن، بسیار حیاتی است. میگه خر با بلبل گفته هوس باز، مرا امروز مهمان کن به آواز. مگر بینم که استادی چون است، که هر چیز رهین آزمون است. یک خر پیش بلبل می آید، میگه جورا بلبل ایقا تعریف توصیفی ترا میشنویم، همی قواهی میکنن ترا، بیا من ترا یا امتحان بگیرم که همی تو چنقه علم داری دانش داری. ولی متاسفانه خیلی آدمای چی هستن به باک فلانی ترا ایقا تعریف میکنن، به من ترا یا امتحان بگیرم. آخه تو جوان مرد، تو همه خودت اصلا صلاحیت امتحان گرفتن نداری که تری دعوا میکنی. منم آوازه بلبل شنیده ولی آواز او هرگز ندیدم. من گفت تعریف توصیف بلبل بسیار شنیدم، تا حالی آواز تا نشنیدم. کوی از صدا که چه بلبل این شنید آواز برداشت، بپاشید آتش کندر جگر داشت. اگه تصور کنه که بلبل چی نو چه چه میزنه، با خواهشش کردین موافق طلب، بعد در چه چه در اومد، نوایش از زمین بر آسمان شد، به نغمه آتش افروزی جهان شد. درخت و کوه و دشت و برکه آب، چه کودک شد از این لالای در خواب. همین طبیعت به حد لذت برده که میگه که طبیعت دیگه خوابش برده است، خواب ناز در رفتن. شبان سرمست بر خاک افتاده، اینانی گله را از دست داده. به یاد یار میزد نوشخنده، همه افکند در آتش سیپنده. حتی میگه رمبان خوابش برده است، هر سه گله و رمش پراکنده شدی هم پروا نداره، مست شده است دیگه. چه بلبل از سرودن لب فرو بست، خرو را گفت که اینجا نکته هست. وقتی خلاص کرد گفت جورا آفرین، بد نبوده، سوز بوده، میگه همینجا یک چند کمبودی ها داری گوش کن. توانم گفت که آوازت بدک نیست، زی الحانی تو بعض بینمک نیست. آواز تا شنیده میشید است، او خبادی بد نبود است اکا. ولیکن کاش زحمت میکشیدی، خروسان دهی ما را بدیدی. زی استادان خشخانی سحرخیز، همه آموختی لحن دلاویز. میگه تیار روز جورا بیا بخشلاقی ما را بیا، من ترا استادای ماهر در پیش و برم شاگردت منم تعلیم بگیری. خروزا رو ولی تو قد چون بینی جگرت پاره میشه. خروزا آواز بلبل بالا مونده است. خر چه بلبل گوش کرد این داوری را، مجسم دید در قاضی خره را. این بلبل گوش کرد، واه روش در گور گفت این قاضی ما خر شده است. به هم برزد دو بالا دور شد دور، میان شاخساران گشت مستور. گرفته پیشش با گفت خدایا از خران ما را نگهدار، از این خرداوران ما را نگهدار. انمی سعد بن معاذ وقتی خداوند هدایتش کرد گفت خدایا از خران یهودی ما را نگهدار.